مسئله 1.9 میگه که نیرویی که بین زمین و ماه وارد میشه رو حساب کنید. ببینیم زمین و ماه چه نیرویی به هم دیگه وارد میکنن. برای محاسبه نیروی بین زمین و ماه ما نیاز به شعاع ماه داریم. شعاع ماه حدوداً 1740 کیلومتر هست. نیاز به شعاع زمین داریم. شعاع زمین حدوداً 6370 کیلومتر هست و فاصله بین زمین و ماه هم حدوداً 384500 کیلومتر است. همینطور نیاز به جرم ماه داریم. جرم ماه حدود 7.3 ضرب در 10⁻22 کیلوگرم هست و جرم زمین حدود 5.97 ضرب در 10⁻24 کیلوگرم است. نیاز به حفظ کردن اینها نیست. این اعداد در اینترنت هم پیدا میشه. حالا ضمن ثابت جهانی گرانش رو هم لازم داریم که مقدار 6.67 ضرب در 10⁻11 است. خب نیرویی که زمین و ماه به هم وارد میکنن طبق قانون گرانش هست G ضرب در M1 M2 تقسیم بر فاصله اینها به توان 2. خب G مقدارش هست 6.67 ضرب در 10⁻11 ضرب در جرم زمین 5.97 ضرب در 10⁻24 ضرب در جرم ماه 7.3 ضرب در 10⁻22 تقسیم بر فاصله مرکز زمین تا مرکز ماه، یعنی 6370 به اضافه با 384500 به اضافه با 1740 ضرب در 10⁻³ میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر و بایستی به توان 2 هم برسه. اگر این مقدار رو حساب کنیم، مقدار نیرویی که زمین و ماه به هم دیگه وارد میکنند حدوداً برابر میشه با 2 ضرب در 10⁻20 نیوتن که میبینید نیروی خیلی زیادی هست. و اگر ما بدونیم که هر یک نیوتنی حدوداً حدود 22 صدم پوند هست، میشه 2 ضرب در 10⁻20 ضرب در 22 صدم میشود مقدارش 4.4 ضرب در 10⁻19 پوند. مقدار نیرویی که بر حسب پوند زمین و ماه به هم دیگه وارد میکنن هم این مقدار خواهد بود.